6 ناخن است او تشریحش که گفتم ششمامی من اینزی یک ارکک است او چطور مثال از تمام اول کسته خواهش تایم وقت بسیار وقت را چیش کنم مثلا این امروز که ما خود ما دیگه همیشه شکسپیر اینی را سوری امیر انگلیسیز ما کمزور همی چیه؟ چی لیکه؟ I am possible. سن که تو اینانی اصل شکسپیر این میخواست I am possible ما پاسیبل هستم ما میتونم تایم را کسته بعد از بعد چیز دولتی کلان چیز است تعلیم بگی دولت نه اسکول خانده مگر ما میگم از تعلیم کده زیاد چی دولت است تایم time is more than money وقت کسته از تعلیم کدم چون که وقت را اگر قدش نتانسته ما میتونم مثلا امروز ما خود من دمانی از این 40 ساله که ما پرکتیکل لایف کدم امروز ما لیت از این خاطر شدم آوار یک زد دیگه بود مطلب ما صرف شاید امروز نوزو گفتم نماز مندازی تکی نوزو گفتم نماز خواندم دوی نشتا طرف شما یک زد در کار کدم جوگار نشد خب بر صورت تایم از وقت را پابندیش انسان کنه چون که از او بعد کسته اتیچود اتیچود رویه انداز گفتگو لباس تو دیگه تو مثلا چون که اتوار بود نکی با همیشه وقت دیگه فانکشن که مورم ایخ ماشالله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 از اون چی است گوشونه 14 نفر بسیار گوسته 5 باشه مشت جور میشه تنها باشه است دیگه ما سوتید بوتید میمادم موزیک خاطر رویه مگر بعضم خوب است کور ما کس کواری والا نیست خوب چیز دم ها تو چی است باید خوب برد باشدم شلوار کمیز است اتیچود رویه انداز گفتگو مگر از او بعد چی است ریگولر مطلب اسکول موری کالج موری کلینیک مایی کامیابی در کجایه که متواتر بشه نه ها مطلب اگر ای کلینیک خور واس کنه یک روز 10 بجه یک روز 9 بجه یک روز چی ریگولر مای حتی اتوار است و روز ما که پرسان کردم کدام بود ما چوتیج ندارم این ریگولر کامیابی نمینج است اینی که ما درو این مریض داده ما شفاف کده ای چی کنم بڑا چڑھا نه حقیقت است از برو که ما مادم اینترست زیر ما دیدم ما کتب یاری نامش وی آی پی دروازه زیر سیل کردم این دروازه شیت بیشگاه خود از خدا شطور باشه دیگه ازی باشه نو داوت ما کسا فرست تایم دکتر سکندر میگرم ما گفتم بای نامش سکندر خدا خود چی کسته چوزیه شعر چیه سکندر هم است نیه واقعی چی شد و درمزی خاطر دمی چور بودم که اونجا گاڑی چی کردم اونو ماشالله ترافیک سنسی هزارتون گفته خالق هزاره بسیار سیولایز است خاگم نیستم مطلب رشکش از پاس دیگه زدم گاگیر کسته بود در چی کسته گلیم هم ریز است خوب بر صورت ریگولر باید کردم کلینیک خواست کنه و بسیار کم مردم انرژیتیک میتونم است قدرتی که وستینال دکتر سقلین مادی الله عرف ما چرا لکدم خودم خامیدت ادمنستریتور بودم بسیار و انجینر رسد خوب هاسپیتال جور کرده بود دیتر میتونستم رجیستر کرده از یونیسف بخشش کرورا رو که اکسری ماشین دیگه ورده میتونستم مگر انرژی نمیده مگه چلی شد کل شد شش شکست و مدیکل ساینس هم عمر مگه عمر دمانی امی تر گفتم که دمانی دیست است شش چیز او مینینج است 10 ساله یعنی تکایت است 20 ساله یعنی 30 ساله چل شد کل شد 50 شد مگه شش شد شکست شد از اینچه فیلم اینجا مادک نه واقعی انرژی نمونه که آدم بوره یک جای گپ بگه چی برای دیگه کنه از این خاطر که است مطلب امالی عمر است که باید تا 60 ساله you have to do everything is possible تو ایراد امروز کلینیک است ایره کس چی میتونی وقتی که درون بشنی بابا جای ریزه اونجا زینا گرفتنی وای او نه بابا اینجا خوب دیگه یک دنتال
ماشین نداره، اینا ارتوپتیک هم داره، اینا اکسری چیز هم داره دیگه، برو پیجی کو فلان کو بور نزینج تا علمدار رو یک بلوک پیسه کرده چه بده مردم را چه من خبر دارم من چی که یک 500-600 از اکسری میگیره مردم اول جیغ میزنه نظر فطرت چیسته میگه وای 500 روپیه گرفتی او خانه بعد اگر این سهولت اینجا باشه رکشه بیدی بور بار 1000 روپیه 1000 جانم دقیقاً چی ما چی خوش است ها دیگه من جان بچم دیگه منی مگرم درون نمادی معلوم شد بر صورت کار ده باز گول جور منی از جی اما मतलब मैट्रिक मुनी 10 साल एफएससी मुनी 12 साल ग्रेजुएशन मुनी 15 से 17 साल ठीक है सर पीएचडी मुनी डिग्री मुनी गोल तैयार करने मसलन सादा का बस फुटबॉल बाजी मुनी बाय 10 घंटा गोल करनी 11 नफरी इजाजत निशाना बाजी मुनी बाय की गोल करनी मसलन क्रिकेट बाजी मुनी 10 घंटा तक गोल दاشته باشی مقصد داشته باشی تایم پیریड زور مقاومت از بعد دو کجا ما اکسایتمنت يلا السلام عليكم Yeah. Excitement. Let's explain it. What I mean excitement. The thing you do, the thing you want to do. جوش جذبه والولا يعني مثلا ما قاير بن من قاير كاس شيء منهم دا گفته شي 6 ساله شدم کم انرژی کم اندر نکه وقتی بس سوچ میترم مثلا بیل تو اینچ دیگه کم انتر ده جوش مزیاد ماینه این خاله دیگه همینطور که خوش شلتایا ها چیست باید جوش داشته باشی اکسایتمنت داشته باشی سایکل میچلانی موتورسایکل میچلانی مکانیک هستی دنتال دکتر هستین فیزیوتراپی دکتر هستین ارتوپد جوش نباشین بس لگه کس پیش موبایل جوش جذبه باید در جای ولا داشته باشید بس آخری که بمیماید بعد از با شما همون تارگت خور حاصل منید تارگت خور اچیو منید دیگه این قص وقت شما رو گرفتم بسیار تشکر دوباره فکر باش کردین و انشالله که است همونطور کسی امروز پرنسپل ازار اسدالله مرفون کرد